حکایت گستاخی درویش و بخشش پادشاه. ملک صالح از پادشاهان شام برون آمدی صبحدم با غلام. بگشتی در اطراف بازار و کوی، به رسم عرب نیمه بربست روی. که صاحب نظر بود و درویش دوست، هر آن کین دو دارد ملک صالح اوست. دو درویش در مسجدی خفته یافت، پریشان دل و خاطر آشفته یافت. شب سردشان دیده نابرد خواب، جهر با تأمل کنان آفتاب. یکی زاندو می گفت با دیگری، که هم روز محشر بود داوری. گرین پادشاهان گردن فراز، که در لهو و عیشند و با کام و ناز. در آیند با آبجزان در بهشت، من از گور سر بر نگیرم زخشت. بهشت برین ملک و معوای ماست، که بند غم امروز بر پای ماست. همه عمر از اینان چه دیدی خوشی، که در آخرت نیز زحمت کشی. اگر صالح آنجا به دیوار باغ، براید به کفشش بدرم دماغ. چون مرد این سخن گفت و صالح شنید، دگر بودن آنجا مصالح ندید. دمی رفت تا چشمه آفتاب، ز چشم خلایق فروش است خواب. دوان هر دو را کس فرستاد و خواند، به هیبت نشست و به حرمت نشاند. بر ایشان ببارید باران جود، فرو شستشان گرد زل از وجود. پس از رنج سرما و باران و سیل، نشستند با نامداران خیل. گدایان بی جامه شب کرده روز، معطر کنان جامه بر عود سوز. یکی گفت از اینان ملک را نهان، که ای حلقه در گوش حکمت جهان. پسندیدگان در بزرگی رسند، زما بندگانت چه آمد پسند. شهنشه ز شادی چه گل برشکفت، بخندید در روی درویش گفت. من آن کس نیم که از غرور حشم، ز بیچارگان روی در هم کشم. تو هم با من از سر بن خوی زشت، که ناسازگاری کنی در بهشت. من امروز کردم در صلح باز، تو فردا مکن در برویم فراز. چنین راه اگر مقبلی پیش گیر، شرف بایدت دست درویش گیر. بر از شاخ طوبی کسی بر نداشت، که امروز تخم ارادت نکاشت. ارادت نداری سعادت مجوی، به چوگان خدمت توان برد گوی. تو را کی بود چون چراغ التهاب، که از خود پری همچو قندیل از آب. وجودی دهد روشنایی به جمع، که سوزیش در سینه باشد چو شمع.